سلام. بحران ریزش در درون نظام به صورت توقف ناپذیری ادامه داره و نشونه‌های اون به طور مستمر از درون نظام بیرون میزنه. یکی از نمونه‌های اخیرش که خیلی هم پر سر و صدا شد، اعتراف یکی از فرماندهان سپاه به ریزش در تمام لایه‌های نظام بود. بله، پاسدار اباظری که در یک سخنرانی در این جلسات مربوط به کشته‌های جنگشون در ساری میخواست مثلا به نیروهای ولایت مدار نظام هشدار بده و گفت تو این نظام خیلی‌ها کم آوردن و بریدند. اینقدر فتنه‌های آخر زمان سخت شده. آره می‌بینیم چه کسایی کم آوردن، کسایی زیادی رو دیدیم بریدن. این پاسدار اباظری که براش با عنوان مشاور فرمانده سپاه تیتر زدن دیگه جای آبادی توی نظام باقی نمیذاره. اول یقه خواص رو میگیره که الان چه وقت سکوت کردنه. خواص هم خیلی روشن منظورش اون آخوندهای کله گنده نظامه که در جریان قیام از خامنه‌ای دفاع نکردن. امروز داریم میبینیم چه بزرگانی، چه خواصی کم آوردن. آقا جان تو اینقدر القاب پشت سرته، کلی بیتت برو بیا دارن، چرا حرف نمیزنی؟ تو نمیبینی با این نظام مقدس دارن چی میکنن؟ چه حرفایی میزنن؟ با آقا و ولی این جامعه چگونه رفتار میشه؟ چه توهینهایی میشه؟ بلند شو حرفتو بزن. تو جز خواصی ناسلامتی. آقا تو نون انقلاب خوردی، چرا الان که زمان دفاع از انقلاب به خاطر چی سکوت کردی؟ ولی ریزش و فاصله گرفتن از نظام فقط محدود به آخوندهای قم و اینا نبوده، بلکه یه طیف دیگه که در جریان قیام زیر پای خامنه‌ای رو خالی کردن مداحای ولایت بودن. اینا دیگه همون جماعت مفتخوری هستند که خامنه‌ای روشون خیلی سرمایه گذاری کرده بود که همیشه مجیزش رو بگن و باندهای رقیب رو حذف کنن. اما خیلی از اونها هم در جریان قیام بله آدمایی که سنگ انقلاب رو به سینه می‌زدن، مداحی. آقا جان تو تا حالا اصلا نون انقلاب رو خوردی، نون نظام اسلامی رو خوردی، نون این شهدا رو خوردی. آقا تو چرا سکوت کردی؟ بابا. اما چیزی که صحبت‌های این فرمانده سپاه رو خیلی جنجالی کرد، اعترافش به ریزش و بریدگی فرماندهان سپاه بود. یعنی کسانی که حتی یه زمانی فرمانده همین اباظری بودن در این سطح، ولی با استمرار قیام ریزش کردن و دیگه خط خامنه‌ای رو پیش نمیبرن. چون دیدم به چشم سرداران بزرگی که کم آوردن، فرماندهان خود من که لحظه جنگ رو بودن، زخم برداشتن، چه شجاعت ها به خرج دادن، کم آوردن، مقابل ارزش ها ایستادن، مقابل آقاشون ایستادن، مقابل نظامشون ایستادن. حالا شما صحنه رو نگاه کن. آخوند کله گنده خواص ساکت، مداح ولایت ساکت، فرماندهان با سابقه سپاه هم بریده و کم آورده. فکر میکنی آخرشه؟ نه، برو بالاتر. درجه یک های نظام هم این وسط ریختن. کی داره میگه؟ مشاور فرمانده سپاه پاسدار اباظری. سرداران بزرگ، کسانی که مسئولین درجه یک این نظام بودن، دیدیم که کم آوردن، دیدیم که مقابل ارزش ها و مقابل نظام و مقابل آقا و مقابل مردم ایستادن. دیگه درجه یک توی این نظام احتمالاً منظورش کسانیه که قبلا سران قوه بودن دیگه، رئیس مجلس، رئیس قضاییه، رئیس دولت. اینا هم پشت خامنه‌ای نیومدن. حالا این حرفا رو این پاسدار اباظری زد، از تلویزیون حکومتی هم پخش کردن. آقا خبرش مثل بمب ترکید، رسانه ها زدن، تو فضای مجازی پر شد که فرمانده سپاه داره اعتراف میکنه به ریزش در درون نظام. بعد تو سپاه با خودشون گفتن این که خیلی ناجور شد، چجوری مال کشیش کنی؟ هیچی، این بر کردن اون بر کردن. 4-5 روز بعد از این سخنرانی یه اطلاعیه دادن، به مصداق اومد ابروشو درست کنه زد چشمش رو کور کرد. سپاه اطلاعیه صادر کرد سردار اباظری مشاور فرمانده کل سپاه نیست. حالا متن اطلاعیه:
در پی انتشار ویدیویی از سخنان تقطیع شده سردار حمید اباظری در مراسم گرامیداشت شهدای یکی از مناطق استان مازندران تقطیع شده؟ آقا فیلم از شبکه خودتون پخش شده، فیلم دوربین مخفی که نبود که. بعد شات یه سره است، فقط هم یه دوربین ادیت هم نداره، چی رو تقطیع کردن؟ سرداران بزرگ، کسانی که مسئولین درجه یک این نظام بودن، دیدیم که کم آوردن، دیدیم که مقابل ارزش‌ها و مقابل نظام و مقابل آقا و مقابل مردم ایستادن. بعد در ادامه تو این اطلاعیه عنوان مشاور فرمانده کل سپاه رو برای اباظری تکذیب میکنه و میگه این عنوان رو بهش منتسب کردن. کی منتسب کرده؟ عنوان رو تو تلویزیون سیدری زیرش نوشتن. این عنوان رو تو سایت‌های خودتون هم نوشتید. نه امروز، از 1 سال پیش. اینهاش 20 اسفند 1400 حمله مشاور فرمانده سپاه به روحانی، یعنی کی؟ حمید اباظری. یا این یکی، اباظری مشاور فرمانده کل سپاه 2 مرداد 1401. یا اینجا دوباره 28 مهر مشاور فرمانده کل سپاه، باز همین پاسدار جانی. اون موقع هیچکی تکذیب نمی‌کرد. این یارو هرچی هم باشه اونقدر معتمد خامنه‌ای بوده که با شمشیر در دست میتونه جلوی خامنه‌ای چاپلوسی کنه. گانهای مسلح ملاقات براز پیش پنگ. سرباز حریم ولایت علوی در یادار دوم پاسدار حمید اباظری فرمانده میدان ضمن عرض خیر مقدم به محضر مبارک نائب المهدی امام المسلمین و فرمانده معظم کل قوا به استحضار میرساند میدان جهت اجرای مراسم میثاق پاسداری آماده. پس این پاسداره همینطوری یه بسیجی مشنگ نبوده که یه حرفی ازش در رفته باشه. درجهش سرتیپه، یعنی خود خامنه‌ای تاییدش کرده. بعد جالب این که برای مالکشی این حرفا دست آخر تو این اطلاعیه میگن آنچه در ویدیو منتشر شده آمده است برداشت، تحلیل و نظر شخصی سردار اباظری است که با واقعیات موجود انطباق ندارد. نظر شخصی کدومه؟ اینکه تو لایو اینستا این صحبت‌ها رو نکرده، که تو فضای مجازی که صحبت نکرده، تو تلویزیون رسمی خودتون صحبت کرده. پخش زنده هم نبوده که بگی مثلا از دستش در رفته. قبلا صحبت کرده، ضبط کردن، بعد آوردن پخش کردن. بعد هم اتفاقا اگر نظر شخصیش باشه به واقعیت نزدیکتره، وگرنه اطلاعیه رسمی سپاه اگر بود که این حرفا رو توش نمی آورد. ناگفته نمونه که تو این نظام سمت مشاور رو به کسی میدن که دیگه به دردشون نمیخوره و برای اینکه مشغولش کنن یه استخونی بهش داده باشن. حالا این پاسدار مشاور هم احتمالاً میخواسته خودش رو از بقیه پاسدارهای واداده یک کمی بالاتر بکشه، ولی الان ظاهراً همون سمت مشاور رو هم از دست داد. اما با این حال این پاسداره از پشت پرده نظام یک چیزهایی رو گفته که نباید میگفته و این مثل آبیه که ریخته و دیگه با این اطلاعیه‌های سپاه هم جمع نمیشه. وقت بخیر و خدا نگهدار.